همه ما مامان باباها دوست داریم که بچه هامون مسئولیت ها و وظایفشون رو خودانگیخته انجام بدن بدون پاداش و تشویق و اصرار و یا تنبیه و تهدید ما. من میخوام تو این ویدیو بگم چطور مسئولیت ها و وظایف رو بچه ها میتونن خودانگیخته انجام بدن و من و شما به عنوان پدر و مادر یا معلم بچه ها چه کارهایی میتونیم انجام بدیم تا انگیزه درونی رو برای فعالیت های روزمره در بچه ها ایجاد کنیم. ویدیو رو با من همراه باشید. سلام، من ناهید حاجی مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. ما میخوایم تفاوت انگیزه بیرونی درونی رو با هم تو این ویدیو بررسی بکنیم و ببینیم که چرا بیشتر به انگیزه درونی نیاز داریم. انگیزه بیرونی زمانی هستش که بچه ما فعالیتی رو، وظیفه‌ای، مسئولیتی رو انجام میده برای اینکه از ما پاداش و جایزه بگیره یا ترس از تنبیه و عواقب اون رفتارش رو داره. به خاطر همین اون کار رو انجام میده. پس مثلا تکالیف و هومورک مدرسه‌اش رو انجام میده به خاطر پاداشی که تعیین کردیم یا ترس از عواقبی که میخوایم تنبیهش بکنیم. و زمانی میگیم انگیزه درونی در بچه‌ها ایجاد شده که به خاطر لذت و احساس رضایت درونی کاری رو انجام بدن. دیدید بعضی بچه‌ها ساعت‌ها میتونن با اسباب بازیشون بازی بکنن و لذت ببرن. پاداشی هم ما براشون تعیین نکردیم. یا بعضی از بچه‌ها ساعت‌ها میشینن مسائل ریاضی حل میکنن، لذت میبرن. نقاشی میکشن و لذت میبرن. من میخوام تو این ویدیو بگم که ما پدر مادرها و معلم‌ها چه کارهایی میتونیم بکنیم که این فعالیت هایی که انگیزه درونی دارن رو بیشتر در بچه ها ایجاد بکنیم. اول چند تا پیشنهاد دارم برای والدین و بعد چند تا پیشنهاد دارم برای معلمای عزیزی که باعث افتخار بنده است که ویدیوهای کانال همراز رو میبینن. اولین کاری که ما پدر مادرها نیاز انجام بدیم اینه که بچه ها رو با احساسشون آشنا کنیم. مثلا به فرزندمون میگیم که امروز که زودتر صبح بیدار شدی چون دیشب به موقع خوابیدی چه احساسی داری؟ الان که تکلیفتو به موقع انجام دادی وقت داری که بازی بکنی، برنامه ببینی، چه احساسی داری؟ کار دیگه ای که خیلی خوب انجام بدیم اینه که یاد بگیریم به عنوان پدر و مادر روی نتیجه خیلی تمرکز نکنیم و بیشتر اوقات روی اون پروسه و تلاش بچه هامون مانور بدیم. پس مثلا اگه اومدیم و دیدیم که اتاقش رو قرار بوده مرتب بکنه و خیلی مرتب نیست، تلاشی که کرده رو ببینیم. چند دقیقه وقت گذاشته و چند تا چیز رو جابجا و جمع و جور کرده. پس بهش بگیم که تو داری بزرگتر میشی، داری مسئولیت پذیرتر میشی و اون تلاش رو ببینیم و بهش اهمیت بدیم. کار دیگه ای که باعث میشه بچه‌ها انگیزه درونی پیدا بکنن، حق انتخاب دادنه. یعنی استقلال عمل داشته باشن توی انتخاب هاشون. ببینید زمانی که ما به بچه‌ها حق انتخاب میدیم، اونا احساس میکنن که روی محیط و رفتارشون کنترل دارن. خودشون دارن مدیریت میکنن. پس احساس قدرت و توانمندی میکنن. این در بچه‌ها انگیزه درونی ایجاد میکنه. پس میتونیم به بچه 4-5 سالمون که از پارک اومدیم بهش بگیم که اول دستاتو میشوری بعد لباساتو در میاری، یا اول لباساتو در میاری بعدن دستاتو میشوری. یا به بچه دانش آموز کلاس اول دومیمون بگیم که اول میخوای میوه بخوری بعد مسئله های ریاضیتو بنویسی، یا اول ریاضیتو مینویسی بعد میوه میخوری. پس وقتی که اجبار و زور نباشه و حس انتخاب و استقلال عمل باشه، کم کم انگیزه درونی هم ایجاد میشه. یه کار دیگه ای که کمک میکنه برای ایجاد انگیزه درونی اینه که کارهای روزمره و مسئولیت‌ها رو به شکل بازی و سرگرمی انجام بدیم. یعنی همراه بشه با یک لذتی. وقتی میخوایم به بچه‌ها آموزش بدیم مسواک بزنن، وقتی میخوایم جمع و جور کردن کشو یا اتاقشون رو به بچه‌ها آموزش بدیم، وقتی بزرگتر میشن بحث نظافت و مرتب بودن و تمیزی رو میخوایم آموزش بدیم، بحث همکاری کردن توی خونه، اینکه بشقاب و لیوانت رو بهتره بیاری توی آشپزخونه بذاری، بزرگتر میشن بحث انجام تکالیف و هومورک مدرسهشون. تمام این فعالیت‌ها رو بهتره که در ابتدا به شکل سرگرمی و بازی و یه حالت به اصطلاح فان داشته باشه و عرض کردم با لذت همراه باشه. وقتی اینطوری باشه برای بچه‌ها انگیزه درونی هم ایجاد میشه و بیشتر همکاری میکنه. اگه ویدیو رو تا اینجا دوست داشتید و میخواید از کانال ما حمایت کنید، لطفاً ویدیو رو لایک کنید. ویدیویی که لایک بیشتری گرفته بشه به افراد بیشتری نشون داده میشه. شاید برای اونها هم مفید باشه. متشکرم.
و پیشنهاد آخری که برای شما والدین دارم اینه که معنی کارها رو به بچه ها نشون بدید. به اصطلاح رابطه شاید علت و معلولی منظورم باشه. مثلا اگه حیوان خونگی داریم به بچه‌مون بگیم که وقتی به ماهی ها غذا میدی نشون میده که تو حیونا رو دوست داری، با حیونا مهربونی. وقتی که اتاقتو مرتب میکنی، اتاقت منظم هستش، تو میتونی وسایلت رو به موقع پیدا کنی، وسایلت گم نمیشن. پس برای هر فعالیتی که داره بچه‌مون انجام میده یه تعریفی یا یه رابطه عرض کردم علت و معلولی براش پیدا کنیم. یعنی اینکه بچه ما متوجه بشه که رفتارهاش یه نتیجه ملموسی داره و اونها رو حس بکنه. و اما ببینیم که معلمای عزیز چطوری میتونن انگیزه درونی رو ایجاد بکنن و بعد از این مطلب میگم که اصلا چرا باید بریم سراغ انگیزه درونی، علت اهمیتش و مهمتر بودنش نسبت به انگیزه بیرونی چی هستش. معلمای عزیز، من 3 تا پیشنهادی که براتون دارم اینه که یکی از مهمتریناش همونیه که والدین هم انجام میدادن، یعنی حق انتخاب و استقلال عمل به بچه‌ها بدید. به عنوان مثال چیزی که به ذهن من میرسه، بعضی از روزا برای تمرین و هومورک خونه‌شون به بچه‌ها 2 تا آپشن بدید. مثلا بگید بچه‌ها یه تعدادیتون میتونید انتخاب بکنید و 3 تا مسئله ریاضی طرح بکنید و حل کنید. یه تعدادیتون هم مثلا 3 خط کلمات درس رو انتخاب بکنید و بنویسید. یا یه درس تاریختون رو یا علومتون رو بخونید، 2 تا 3 تا 5 تا سوال رو طراحی بکنید. پس بهشون حق انتخاب بدید. دومین پیشنهادم اینه که پروژه محور باشه کلاس ها تا جایی که امکانش هست. میدونم سخته، خصوصا زمانی که کلاس ما دانش آموز زیادی توش هست. وقتی تعداد بچه‌ها کمتر هست، کار گروهی، فعالیت‌ها و درس خوندن گروهی به بچه‌ها انگیزه درونی میده، چون که داریم با اصل لذت یکیش میکنیم. کار گروهی و آموزش، یاد گرفتن رو ما داریم با همدیگه لینک میکنیم. پس مثلا تو درس تاریخ، علوم اجتماعی میتونیم به بچه‌ها بگیم که گروه‌های 2-3 نفره بشید و هر گروهی یه درسی رو انتخاب بکنید و ارائه بدید. و پیشنهاد سومم که تو خیلی از کشورها داره انجام میشه، البته شبیه پروژه محور بودن که تو خیلی از مدارس داره شکل میگیره، این هستش که نمره نباشه توی کار. یعنی بچه‌ها رو توصیفی به اصطلاح بهشون نمره بدیم یا باهاشون توصیفی برخورد بکنیم. این دادن نمره، حالا تو کشورهای مثل ایران که نمره 18 و 19 و 20 هست، بیرون از ایران که نمره حالا A و A+ و 100 گرفتن هست، این میتونه انگیزه بیرونی ایجاد بکنه. و وقتی اینا نباشه، این نمره ها نباشه، خب گروهی ما داریم به بچه‌ها امتیاز میدیم و این انگیزه درونی ایجاد میکنه. و اما چرا ایجاد انگیزه درونی مهمتر از انگیزه بیرونی هستش؟ یکی از مهمترین علت‌ها اینه که وقتی ما انگیزه درونی داریم، اون موضوعی که یاد میگیریم و اسکیل یا مهارتی که داریم یاد میگیریم پایدارتر هست، بلند مدت و مستمر هستش، چون خودمون دوست داریم، به صورت خودانگیخته است. رضایت درونی همراهش هست، توش خلاقیت بیشتری هست، توش رشد فردی و موفقیت و پیشرفت بیشتری هست، توش اعتماد به نفس بیشتری هستش. پس بهتره که انگیزه درونی رو در بچه‌ها ایجاد بکنیم. این ویدیو اصلاً به این معنی نیستش که ما کاری به انگیزه بیرونی نداریم و بهش نیاز نداریم، چون با انگیزه درونی کارا داره با کیفیت بالاتر انجام میشه. نه، اصلاً اینطوری نیستش. ما وقتی شروع میکنیم از هولوش 1.5-2 سالگی به آموزش یه سری از مهارت‌ها به بچه‌ها، نیاز به انگیزه بیرونی داریم. نیاز داریم به بچه‌ها به اصطلاح آفرین باریکلا بگیم، نیاز داریم بهشون پاداش، جایزه بدیم. مثلا به یه بچه 2-3 ساله که میخوایم مسواک زدن رو آموزش بدیم، چطوری میتونیم انگیزه درونی درش ایجاد بکنیم؟ حتما نیاز داریم که با پاداش‌های بیرونی بهش آموزش بدیم. البته من قبلا تو ویدیویی گفتم، در این مورد صحبت کردم که حتما لینک ویدیو رو این بالا میذارم که چطوری ما میتونیم انگیزه بیرونی یا تشویق رو به بهترین حالتش و علمی استفاده بکنیم که آسیب کمتری به بچه‌ها برسه. یا مثلا بچه 5-6 ساله‌ای که روی مبل یا روی فرش مداد میکشه، نقاشی میکنه، آیا ما نباید بریم سراغ تنبیه‌های روانشناسی و باید درش انگیزه مثبت یا انگیزه درونی ایجاد بکنیم؟ خیلی سخته. پس ما نیاز داریم برای آموزش بچه‌ها عواقب بعضی از کارها رو بهشون یاد بدیم با تنبیه‌های روانشناسی که محدودیت هست و مسائل دیگه، و یا برای ایجاد عادت‌های جدید میریم سراغ انگیزه‌های بیرونی.
ویدیوهایی که داره بهتون پیشنهاد میشه، من داخلش خیلی از روش موفقیت برای بچه‌ها صحبت کردم. یعنی اینکه چطوری میتونیم اراده رو تو بچه‌ها تقویت بکنیم تا بشه یه عامل مهمی برای موفقیت و پیشرفتشون. حتما این ویدیو رو ببینید. متشکرم که با من همراه بودین. خدا نگهدار.